أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سخن در مورد غزوه تبوک در جریان بود. امروز جزئیات بیشتری از این سفر را بیان خواهم کرد. در این موقع از تلاش منافقان برای آزار رساندن به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نیز یاد شده است. تفسیر آن چنین است که در پس زمینه غزوه تبوک در واقع توطئه‌ای مشترک از سوی یهودیان، نصارا و منافقان در کار بود. زمانی که نقشه‌های آنان از هر سو با شکست مواجه شد، در نابودی اسلام و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم موفق نشدند و چندین بار نیز در تلاش برای قتل آن حضرت ناکام ماندند. این نقشه‌ریزی آخرین تلاش آنان بود و اگر مانند گذشته تأیید و نصرت الهی شامل حال نمی‌شد، هیچ شکی نبود که این کوشش منافقان موفق ترین تلاش آنان می‌گردید. زیرا در هر گام نابودی مسلمانان امری حتمی به نظر می رسید. پیشتر نیز دیدیم که آنان چگونه کوشش کردند، ولی همان خدایی که در میدان بدر به طرز غیرقابل باوری مسلمانان را پیروزی بخشید و تا جنگ حنین نیز پیوسته تأیید و نصرت خود را شامل حال مسلمانان نمود و در هر موقعیت خطرناک حفاظت الهی شامل حال پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بود، در اینجا نیز همان وقایع تکرار شد. سفر از مدینه تا تبوک گویی سفری در وادی مرگ بود. رسیدن به تبوک با خیر و عافیت و سپس بازگشت برای بهت‌زدگی منافقان کافی بود. سپس فرار لشکرهای نظامی که از سوی قیصر روم حمایت می شدند یا از ترس حتی رویارویی نکردن آنان امر شگفت‌انگیز دیگری بود و لرزه بر اندام تمام نیروهای مخالفی که در مرزهای عرب میزیستند افتاد و در نتیجه بیشتر آنان با حضور در خدمت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم تقاضای صلح کردند و پرداخت جزیه را به سلاح خود دانستند. تمام این وقایع نشان میداد که نقشه‌های منافقان نقش برآب شده است، زیرا حتی در خیال آنان نیز نمی گنجید که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و هیچ مسلمانی بتواند سالم به مدینه بازگردد. از این رو هنگامی که این لشکر 30,000 نفره با پرچم‌های پیروزی به نصرت به رهبری پیامبر محبوب صلی الله علیه و سلم راه بازگشت به مدینه را آغاز کرد، منافقان لازم دیدند آخرین تیر ترکش خود را رها کنند و آن همان بود که به هر قیمتی شده پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نباید به مدینه بازگردند. نعوذ بالله برای این منظور نقشه قتل آن حضرت را طرح کردند. بلکه بعید نیست که این توطئه از پیش به عنوان آخرین ضربه برنامه‌ریزی شده باشد که اگر مسلمانان در راه یا در تبوک از بین نرفتند، در مسیر بازگشت نابودشان کنند. این گمان درست میتواند باشد، زیرا همه سران بزرگ منافقان همراه نبودند، بلکه گروهی از منافقان همراه بودند که در هر فرصت
در پخش زهر تبلیغات مخالفانه هیچ کوتاهی نمی کردند. اما چنین گام بزرگی را نمی توانستند بدون برنامه‌ریزی قبلی بردارند. به هر حال آنان این توطئه خطرناک را چنین عملی کردند که در مسیر بازگشت راهی بود که در دره‌ای به دو شاخه تقسیم می شد. یکی راهی وسیع و هموار و دیگری راهی تنگ که از گردنه‌ای دشوار و مرتفع می گذشت. این راه میانبر نیز بود و لشکر مسلمانان باید از همان گردنه عبور می کردند. منافقان نقشه کشیدند که هنگامی که تمام لشکر در بالای گردنه در حال عبور است و ازدحام مردم زیاد است، در آن هنگام که شب و تاریکی حکم فرماست، زیرا سفر در شب انجام می شد، همه منافقان در نزدیکی شتر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم گرد آیند و به هر طریقی شتر را به سوی لبه دره برانند و ریسمان پالان را ببرند. بدین گونه آن شتر نعوذ بالله پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را در دره می افکند یا خود با آن حضرت در دره سقوط می کرد و در تاریکی شب این امر به عنوان حادثه طبیعی تلقی می شد و هیچ کس به ذهنش خطور نمی کرد که حمله تروریستی بوده است. حضرت عروه بن زبیر روایت می کنند که هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از تبوک به سوی مدینه روانه شدند، گروهی از منافقان قصد قتل آن حضرت را کردند و تصمیم گرفتند که ایشان را از قله دره‌ای به پایین بیفکنند. اما در همان لحظه خداوند متعال پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را از این توطئه منافقان آگاه ساخت. پس آن حضرت دستور دادند که هیچ کس از مسیر دره عبور نکند مگر خود ایشان و 3 تن از اصحابشان. فرمودند تنها من از مسیر دره می روم و بقیه از مسیر میدان عبور کنند. همراهان آن حضرت عبارت بودند از حضرت حذیفه بن یمان، حضرت حمزه بن عمره اسلمی و حضرت عمار بن یاسر. درباره بقیه لشکر فرمودند که آنان از دامنه دره و از میدان وسیع عبور خواهند کرد. با این اعلام ناگهان ناگهانی تغییر مسیر نقشه منافقان نقش براب شد، اما آنان باز هم از اجرای نیت پلید خود دست نکشیدند و فوراً 12 یا 15 نفر را برگزیدند و تصمیم گرفتند که چهره‌های خود را با پارچه بپوشانند و با شتاب به سوی گردنه حرکت کنند و طبق نقشه از پیش تعیین شده ناگهان شتر را رم دهند و آن را بترسانند تا نعوذ بالله حادثه‌ای رخ دهد که در انتظارش بودند. پس چنین کردند. در همان هنگام که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در گردنه در حرکت بودند، صدای آنان را شنیدند. آنان نزدیک آمدند و شتر را ترساندند، به گونه‌ای که برخی از اساسیه نیز افتاد. پس پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به حضرت حذیفه دستور دادند که بر آنان حمله کنند و ایشان را برانند. حضرت حذیفه با چوب به مرکب‌های آنان زد و گفت ای دشمنان خدا کنار بروید و به زدن مرکب‌هایشان ادامه داد و گفت کنار بروید. منافقان دریافتند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از مکر آنان آگاه شدند و چون نمیخواستند شناخته شوند به سرعت از گردنه پایین آمدند و در میان لشکر آمیختند. حضرت حذیفه به خدمت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بازگشت. آن حضرت فرمودند ای حذیفه از پشت به مرکب من بزن زیرا ترسیده است و ای عمار تو از جلو آن را هدایت کن تا این شتر رم کرده دوباره به مسیر درست بازگردد. در روایتی آمده است که حضرت حذیفه بیان می کنند هنگامی که به گردنه رسیدیم 12 نفر در آنجا راه را بر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بستند. وقتی من پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را آگاه ساختم ایشان آنان را ندا دادند. در این هنگام آنان پشت کرده و گریختند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به ما فرمودند
آیا آنان را شناختید؟ عرض کردیم ای رسول خدا آنان را نشناختیم، زیرا نقاب بر چهره داشتند و تاریکی نیز بود. ولی مرکبهایشان را شناختیم. عربها در شناخت مرکبها مهارت داشتند. آن حضرت فرمودند اینان تا روز قیامت منافق خواهند بود و آیا می دانید قصدشان چه بود؟ سپس از اصحاب همراه پرسیدند، گفتند نه ما نمی دانیم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند آنان قصد داشتند در گردن با رسول خدا برخورد کنند و او را به پایین بیفکنند. عرض کردیم آیا شما به قبایلشان پیغام نمیفرستید تا هر قوم سر فردی را که در این توطئه شرکت داشته نزد شما بیاورد تا مجازات شود و کشته گردد؟ فرمودند نه، من نمیخواهم که عربها در میان خود بگویند محمد صلی الله علیه و سلم قوم خود را میکشد. طبق برخی روایات پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هنوز بر شتر خود بودند که وحی بر ایشان نازل شد. حضرت حذیفه در نزدیکی ایستاده بودند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم صدا زدند چه کسی است؟ عرض کرد من حذیفه ام. فرمودند میخواهم سخنی محرمانه با تو بگویم، آن را با کسی در میان مگذار. سپس پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نام یکایک آن مهاجمان را ذکر فرمودند و نیز فرمودند که از خواندن نماز جنازه آنان منع شدند و آنان منافقند. طبق روایات پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم 12 یا 13 یا 15 نام را ذکر فرمودند، چون آن حضرت به حضرت حذیفه فرموده بودند که این راز را به کسی نگوید. حضرت حذیفه هرگز این نامها را برای کسی فاش نکردند تا آنکه در دوران خلافت حضرت عمر وقتی حضرت عمر دانستند که ایشان شاهد این واقعه بودند و نامها را می‌دانند، روشی اتخاذ کردند که هرگاه درباره کسی شک می‌کردند حضرت حذیفه را برای نماز جنازه او همراه می‌بردند. اگر کسی می‌مرد و حضرت عمر به او مشکوک بودند، بازوی حضرت حذیفه را گرفته و برای نماز جنازه با خود می‌بردند. اگر حضرت حذیفه از رفتن امتناع می‌کردند، حضرت عمر در می‌یافتند که او از همان افراد است و خود نیز در نماز جنازه شرکت نمی‌کردند. طبق روایتی در صحیح مسلم آنان 14 یا 15 نفر بودند، ولی توضیح داده شده که 12 نفر از آنان منافقانی بودند که در این توطئه شرکت داشتند و 3 نفر دیگر از اصحاب بودند که در آن هنگام بر گردنه بالا رفته بودند، اما اعلام منادی را نشنیده بودند که باید به جای این مسیر میدان را برگزینند. از این رو آن 3 نفر معذور دانسته شدند. به هر حال چون صبح شد، رئیس قبیله اوس حضرت اسید بن حضیر به خدمت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آمد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به او فرمودند که شب گذشته برخی از منافقان قصد داشتند در گردن مرا تعقیب کنند و در تاریکی شب ریسمان پالان شتر را ببرند و چیزی با نوک تیز را بزنند تا تندتر رود تا مرا از شترم به پایین افکنند. حضرت اسید عرض کرد ای رسول خدا صلی الله علیه و سلم به هر قبیله فرمان دهید که آن کسی را که در این توطئه شرکت داشته بکشد. و با شور گفت ای رسول خدا صلی الله علیه و سلم آیا چنین مردمانی آزاد گذاشته شوند؟ تا کی با آنان مدارا کنیم؟ در حالی که امروز آنان یعنی منافقان اندک و خوار شدند و اسلام استوار گشته است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند من دوست ندارم که مردم بگویند هنگامی که جنگ میان او یعنی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و مشرکان پایان یافت، محمد صلی الله علیه و سلم شروع به کشتن یاران خود کرد. حضرت اسید عرض کرد ای رسول خدا اینان یاران نیستند، آنان همراهان ما و شما نیستند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند آیا آنان شهادت بلا اله الا الله نمی دهند؟ حضرت اسید گفت البته می دهند، ولی شهادت آنان حقیقی نیست.
از دهان میگویند و در دل اعتقادی ندارند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند چون آنان به زبان اقرار به شهادتین میکنند هرچند تنها از دهان باشد من آنان را نخواهم کشت. امروزه این علمای به اصطلاح نامدار که فتوا میدهند تا خوانندگان شهادتین را بکشند باید این ارشاد را در نظر داشته باشند. حضرت مصلح موعود رضی الله عنه بیان می‌فرمایند که هنگامی که منافقان مدینه دانستند که هیچ جنگ و درگیری رخ نداده و محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم در سلامت کامل باز می‌گردند دریافتند که نفاق و دسیسه هایشان بر محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم آشکار شده است و احتمالاً دیگر از مجازات نجات نخواهند یافت. پس چند نفر را در فاصله ای از مدینه در راهی که بسیار تنگ بود و تنها یک سوار می توانست از آن عبور کند کمین دادند. هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به نزدیکی آن مکان رسیدند خداوند متعال از طریق وحی به ایشان خبر داد که دشمن در دو سوی راه در کمین نشسته است. آن حضرت یکی از صحابه را مأمور کردند تا برود و آنجا را بررسی کند. او با شتاب به آن محل رسید و چند نفر را دید که در کمین نشسته بودند. روایات مختلفی در این باره وجود دارد و این یکی از روایاتی است که حضرت مصلح موعود رضی الله عنه نقل فرمودند. آنان همانند کسانی که قصد حمله دارند در کمین بودند، اما با رسیدن آن صحابی از آنجا گریختند. رسول کریم صلی الله علیه و سلم تعقیب آنان را مناسب ندانستند. هنگامی که به مدینه بازگشتند منافقانی که در این جنگ شرکت نکرده بودند بهانه‌های گوناگونی آوردند و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم عذرهایشان را پذیرفتند. اما اکنون زمان آن رسیده بود که حقیقت منافقان بر مسلمانان آشکار گردد. در هر حال در مورد نشستن یا پیش رفتن یا چگونگی عمل روایات مختلفی وجود دارد، ولی واقعه یکی است و در همه جا کوشش بر این بود که در آن گذرگاه تنگ به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آسیب رسانند. نعوذ بالله. چنان که ذکر شد پس از فتح مکه توطئه‌های منافقان شدت گرفت و چون دیدند که قبایل اطراف عرب از جمله قبایل یهود قدرت خود را از دست داده و مغلوب شده اند تصمیم گرفتن از قدرت‌های خارجی چون قیصر روم یاری طلبند و همزمان در مدینه مرکزی دائمی برای خود تأسیس کنند تا در آنجا نشست‌های منظم داشته باشند، علیه اسلام و مسلمانان نقشه چینی کنند و اسلحه گرد آورند. اما آن مرکز باید چنان باشد که مسلمانان دیگر به آن شک نبرند. در این هنگام ابو عامر که مدتی از صحنه پنهان بود ناگهان ظاهر شد و کسانی که به نفع منافقان تبلیغ می کردند او را ابو عامر راهب نامیدند. او پیشنهاد داد که برای این مرکز در قبا مسجدی بنا کنند. درباره ابو عامر در تاریخ آمده است که او با لقب راهب مشهور بود و از قبیله خزرج بود. چنانکه در خطبه های دیگر نیز بیان شده است پس از هجرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به مدینه ابو عامر به مکه رفت و قریش را به جنگ با پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم تحریک کرد و گفت من با شما هستم و قوم من تابع منند. هنگامی که شما با محمد بجنگید ما به شما خواهیم پیوست. او در جنگ احد همراه قریش بود. با دیدن پیشرفت اسلام ابو عامر سخت نگران شد و در آتش حسد میسوخت. او در میدان احد گودال‌هایی کند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در یکی از آنها افتادند و به شدت زخمی شدند. هنگامی که جنگ احد آغاز شد ابو عامر قوم خود را ندا داد: ای قوم من ابو عامر هستم. اما آنان که مسلمان شده بودند پاسخ دادند: ای فاسق، برای تو خوش آمدی نیست.
او را دشنام دادند و لعنت کردند. ابو عامر گفت پس از من قوم من بسیار فاسد شده‌اند. پس از آن بسیاری از افراد قبیله او که با پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دشمنی داشتند به سوی مکه رفتند. پیش از این نیز هنگامی که ابو عامر رفت کسانی که مسلمان نشده بودند همراه او رفتند و شمارشان حدود 50 نفر بود. در روایات آمده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم درباره او دعا کردند که در غربت و تنهایی بمیرد. در روایتی آمده است که وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به مدینه آمدند، ابو عامر نزد ایشان آمد و گفت ای محمد صلی الله علیه و سلم، تو به چه چیزی دعوت می‌کنی؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند تو را به دین حنیف دعوت می‌کنم، همان دینی که خودت نیز مدعی جستجوی آن هستی. ابو عامر گفت آیا تو بر همان دین هستی؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند آری دقیقاً. سپس آن حضرت او را به اسلام دعوت کردند، اما او نپذیرفت. حسد ورزید و پیامبر را دشنام داد. ابو عامر با طعنه گفت از میان ما هر که دروغگو باشد خدا او را در غربت و بیوطنی بمیراند. او به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم اشاره داشت. پیامبر فرمودند آری خدا با دروغگو چنین خواهد کرد. سپس ابو عامر قوم خود را از پیروی پیامبر باز می داشت و آنان را به نافرمانی وادار می کرد. در این میان نشانه ها و معجزات پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم روز به روز آشکارتر می شد و پیروان ایشان به ویژه از قبیله ابو عامر افزایش می یافت. این امر خشم ابو عامر را دوچندان کرد. او با منافقان همدست شد و مسجدی ساخت که در تاریخ اسلام به نام مسجد ضرار شناخته می شود تا مردم را در آن گرد آورد، با آنان سخن گوید و از پیروی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم باز دارد. بر اساس روایتی ابو عامر به همدستان خود گفت مسجدی بسازید و آن را پایگاه نظامی خود قرار دهید و برای جنگ آماده شوید. من نزد قیصر روم می روم و با لشکری عظیم باز می گردم تا محمد صلی الله علیه و سلم و یارانش را از مدینه بیرون کنم. پس ابو عامر به سوی امپراتوری روم رفت و در شام با قیصر روم دیدار کرد. او را به جنگ با پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و مسلمانان ترغیب نمود و گفت آنان مردمی ضعیف، فقیر و اندکند و دشمنانشان بسیارند. از ایشان بیمی نداشته باش. همچنین گفت اگر اکنون علیه آنان اقدام نکنی در آینده برای حکومتت زیانبار خواهد بود. هرقل او را نزد خود نگه داشت و وعده یاری داد. در این مدت ابو عامر به همدستان منافق خود مژده داد که به زودی با لشکری بزرگ به مدینه حمله خواهد کرد. پس برای من پناهگاهی ویژه بسازید. بدین منظور منافقان در قبا مسجدی ساختند که به مسجد ضرار معروف شد. اما این آرزو نیز برآورده نشد و سرانجام ابو عامر در شام در غربت و تنهایی جان سپرد. دعایی که درباره پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم کرده بود بر خودش بازگشت. در مورد زمان مرگ او اختلاف است. برخی گفتند در سال 9 هجری و برخی در سال 10 هجری درگذشت، ولی در هر حال در تنهایی مرد. هنگامی که منافقان ساخت مسجد را به پایان رساندند، نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آمدند و درخواست کردند که در آن نماز بخوانند. از حکمت الهی بود که آنان در زمان چنین درخواستی زمانی چنین درخواستی کردند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در تدارک سفر تبوک بودند. گفتند ای رسول خدا، ما مسجدی برای بیماران، نیازمندان و شبهای بارانی ساخته ایم
می‌خواهیم شما تشریف آورید و در آن نماز بگذارید. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند اکنون مشغولم و در تدارک سفرم. وقتی از سفر بازگردیم در آن نماز خواهیم خواند. هنگامی که از غزوه تبوک بازگشتند و در مکانی به نام ذی اوان که میان آن و مدینه 1 ساعت فاصله بود اردو زدند. آیه زیر درباره مسجدی که منافقان ساخته بودند نازل شد. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. و آنان که مسجدی ساختن برای زیان رساندن، کفر ورزیدن، تفرقه میان مؤمنان و کمینگاه ساختن برای کسی که پیشتر با خدا و پیامبرش جنگیده بود، بیگمان سوگند خواهند خورد که جز نیکی نمیخواستیم، در حالی که خدا گواهی میدهد که آنان دروغگویانند. پس از نزول این وحی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حضرت مالک بن دخشم و حضرت معن بن عدی را فرا خواندند و فرمان دادند مسجد ضرار را ویران کنند. در برخی روایات آمده است که حضرت احسن بن عدی، عامر بن سکن، وحشی قاتل حضرت حمزه و سوید بن عباس نیز برای این مأموریت فرستاده شدند. در شرح زرقانی آمده است که ممکن است پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نخست 2 نفر را فرستاده و سپس 4 نفر دیگر را برای یاری آنان اعزام کرده باشند. در هر حال پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آنان را مأمور کردند تا به سوی مسجد ضرار روند، آن را ویران کنند و آتش زنند. آنان با شتاب به قبیله بنی سالم رسیدند. حضرت مالک به 2 همراه خود گفت منتظر من باشید تا بازگردم. سپس از خانه شاخه‌های خشک خرما را آتش زد و آورد. آنان میان مغرب و عشا به مسجد ضرار رسیدند و آن را آتش زدند و ویران کردند. در آن هنگام سازندگان مسجد در آنجا حضور داشتند، اما پس از آتش سوزی پراکنده شدند و گریختند. هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به مدینه بازگشتند، خواستند آن زمین را به احسن بن عدی بدهند تا خانه‌ای در آن بسازد، اما او عذر آورد و گفت خداوند درباره این مکان آنچه باید نازل می‌کرد نازل کرده است. این مکان را شایسته نمی‌دانم که در آن خانه بسازم و نیازی هم ندارم. پس آن را به ثابت ابن اکرم بدهید که خانه‌ای ندارد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آن زمین را به ثابت ابن اکرم بخشیدند. ابن اسحاق نام منافقانی را که مسجد ضرار را ساختند ذکر کرده است و شمار آنان 12 نفر بودند. یکی از روشنترین نمونه‌های رحمت گسترده، بردباری وسیع و عفو و گذشت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم این است که در هر گام با توطئه‌های خطرناک منافقان روبرو می‌شدند. توطئه‌هایی که شامل آزار، رنج و حتی نقشه قتل ایشان بود. آنان این توطئه‌ها را طرح می‌کردند و گاه در همان حال نیز دستگیر می‌شدند، اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در هر موقعیتی آنان را می‌بخشیدند. تنها در جایی مجازات می‌دادند که امنیت دولت و نظام اسلامی در خطر بود و حتی در آن موارد نیز فقط تا حدی اقدام می‌فرمودند که خطر برطرف شود، وگرنه در همان موارد نیز مجازات‌های سختی اعمال نمی‌کردند، با آنکه می‌توانستند چنین کنند. حضرت مصلح موعود رضی الله عنه در بیان نقش منافقان چنین فرمودند که خداوند متعال به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از طریق وحی فرمان داد که مسجد قبا که منافقان برای این ساخته بودند تا به بهانه نماز در آن جمع شوند و مشورت‌های منافقانه کنند ویران گردد و آنان مجبور شوند در دیگر مساجد مسلمانان
نماز بخوانند. اما با وجود چنین شرارت بزرگی هیچ مجازات بدنی یا مالی به آنان داده نشد، در حالی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از همه چیز آگاه بودند. ذکر دیگری از محبت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نسبت به مدینه و انصار چنین آمده است که پس از سفری نزدیک به 2 ماه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به مدینه بازگشتند. هنگام بازگشت محبت ایشان نسبت به مدینه و اهل آن چنین آشکار شد که همین که چشم مبارکشان به آبادی مدینه افتاد فرمودند: هذه قابة و هذا احد جبل یحبنا و نحبه. یعنی این تابه است، یکی از نامهای مدینه تابه است به معنای پاک و نیکو، و این احد است، کوهی که ما را دوست دارد و ما نیز او را دوست داریم. یعنی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به هر نقطه مدینه عشق می‌ورزیدند و از سوی دیگر چون در جنگ احد صحابه با خون خود داستانهای اخلاص و وفاداری را نگاشتند، آن حضرت هرگز آن را فراموش نکردند. در روایتی آمده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند: میخواهم هر چه زودتر به مدینه برسم، پس هر کس از شما میخواهد زودتر برود بشتابد. سپس فرمودند: آیا بهترین خانه های انصار را به شما نشان دهم؟ صحابه گفتند: البته یا رسول الله. پس فرمودند: خانه های بنی نجار، سپس بنی عبدالاشهل، سپس بنی ساعده یا بنی حارث ابن خزرج، و در همه خانه های انصار خیر است. در روایت دیگر راوی میگوید: سعد ابن عباده نزد ما آمد. پس ابو اسید گفت: آیا میدانی که رسول خدا صلی الله علیه و سلم فضیلت خانه های انصار را بیان فرمودند و ما را در آخر ذکر کردند؟ حضرت سعد نزد رسول خدا صلی الله علیه و سلم رفت و عرض کرد: یا رسول الله، شما فضیلت خانه های انصار را بیان فرمودید و ما را در آخر ذکر کردید. یعنی حتی ترتیب ذکر نامها را نیز صحابه مورد توجه قرار میدادند. بر این پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند: آیا برای شما کافی نیست که از اهل خیر هستید؟ همین که نام شما را بردم و در زمره نیکان قرار دادم دارایتان بس است. چنانکه در آغاز بیان شد دو گروه بزرگ از غزوه تبوک باز ماندند. یکی منافقان که خداوند متعال از آنان اظهار ناخشنودی فرمود، و دیگری گروهی که در ایمان خود صادق بودند و می‌خواستند در جهاد شرکت کنند، اما یا چنان فقیر بودند که با وجود کوشش، وسایل و امکانات سفر برایشان فراهم نشد، یا به سبب بیماری و ناتوانی نتوانستند شرکت کنند. خداوند متعال در قرآن کریم سوره توبه آیات 91 و 92 عذر آنان را پذیرفت. چنانکه در روایتی از بخاری آمده است: هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از غزوه تبوک باز میگشتند و به نزدیکی مدینه رسیدند، فرمودند: در مدینه مردمانی هستند که هرگاه شما سفری کرده اید یا دره‌ای را پیموده اید، آنان نیز با شما بودند. صحابه با تعجب عرض کردند: یا رسول الله، آنان در مدینه اند، چگونه ممکن است با ما باشند؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند: آنان در مدینه اند، اما بیماری یا عذری آنان را از همراهی باز داشت. در روایتی دیگر آمده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم چون از تبوک بازگشتند، در شکرگزاری به درگاه خداوند متعال فرمودند: الحمد لله على ما رزقنا في سفرنا هذا من اجر و حسنه و من بعد شرکائنا فيه. یعنی همه ستایش ها از آن خداوند است که در این سفر ما را از اجر و نیکی بهره مند ساخت
و آنان را که در مدینه ماندند نیز در این اجر و ثواب با ما شریک گردانید. حضرت عایشه عرض کردند یا رسول الله، شما رنجها و سختیهای سفر را تحمل فرمودید و مستحق اجر و ثواب شدید، اما آنان که این سختیها را تحمل نکردند چگونه در ثواب با شما شریک شدند و آنان چه کسانی اند؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند در مدینه مردمانی هستند که نه ما به جایی رفتیم و نه در دره‌ای فرود آمده ایم مگر آنکه آنان با ما بودند. بیماری آنان را از همراهی باز داشت. ما مجاهدانیم و آنان که در خانه ها نشستند یاران ما هستند. سوگند به آن که جانم در دست اوست، دعای آنان بر دشمنان از سلاح‌های ما کارگرتر است. دعاهایی که در خانه های خود کردند دعاهایی بودند که خداوند متعال آنها را پذیرفت. در بازگشت از جنگ تبوک استقبال پرشور اهل مدینه نیز یاد شده است. نوشتند که هنگام بازگشت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از غزوه تبوک، مردان، زنان و کودکان مدینه از شوق دیدار و محبت نسبت به آن حضرت از شهر بیرون آمدند و در محل ثنیة الوداع به استقبال ایشان رفتند و این شعر را می خواندند: طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما داع لله داع. یعنی ماه شب 14 از جانب ثنیة الوداع بر ما طلوع کرد و بر ما شکر خداوند واجب شد تا زمانی که دعوت کننده‌ای به سوی خداوند وجود دارد. بیان شده است که مردم مدینه با چنین احساسات عاشقانه‌ای در دو موقعیت این شعر را خواندند. یکی هنگام هجرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از مکه به مدینه و دیگری هنگام بازگشت ایشان از غزوه تبوک. برخی از شارحان حدیث مانند علامه ابن حجر عسقلانی شارح صحیح بخاری بر این باورند که اشعاری که در روایت حضرت عایشه ذکر شده به احتمال زیاد مربوط به بازگشت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از غزوه تبوک است، زیرا در آن هنگام مردم و کودکان در محل ثنیة الوداع به استقبال آن حضرت آمدند، چرا که معمولاً کسانی که از سمت شام می آمدند در همانجا مورد استقبال قرار می گرفتند. هنگامی که اهل مدینه از بازگشت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از تبوک آگاه شدند، با شادمانی برای استقبال از ایشان از شهر بیرون رفتند. چنانکه حضرت صائب بن یزید روایت می کند: به یاد دارم که من نیز همراه دیگر کودکان برای استقبال از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به ثنیة الوداع رفتم، هنگامی که ایشان از غزوه تبوک باز می گشتند. امام بیهقی نیز نقل کرده است که کودکان با خواندن همین اشعار از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم استقبال کردند، هنگامی که از غزوه تبوک به مدینه باز می گشتند. به هر حال ممکن است این اشعار در هر دو موقعیت خوانده شده باشند، اما احتمال خوانده شدن آن در بازگشت از تبوک بیشتر است، زیرا در آن هنگام اهل مدینه از شدت شوق و محبت با شور و اشتیاق فراوان برای دیدار و استقبال پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بیرون آمده بودند. چنانکه گفته شده این سفری بود که منافقان درباره آن شایعاتی پخش کرده بودند و هنگامی که خبر سلامت بازگشت
پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و صحابه رسید همچون بارانی بود که بر زمین خشک ببارد. مسلمانان مدینه چه کودک و چه پیر، چه زن و چه مرد، همگی در این لحظه شادی برای استقبال از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بیرون آمدند. به هر حال ممکن است این اشعار در هنگام هجرت از مکه نیز خوانده شده باشند و در هر دو موقعیت نشانه محبت و عشق بودند و نیازی به بحث در این باره نیست. اما آنچه مسلم است این است که پس از آمدن پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به مدینه، درک و احساس محبت مسلمانان نسبت به حضرت محمد صلی الله علیه و سلم بسیار عمیق‌تر و شدیدتر از زمان هجرت بود. انشاءالله در آینده برخی دیگر از وقایع و جنبه‌های سیره پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را نیز بیان خواهم کرد انشاءالله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.